رفقا سلام، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. داستان امروزمون ارسالی یکی از عزیزان هستش که در مورد آزار و اذیت جنها داستان زندگیشو برامون تعریف کرده. ظاهرا جنها از پدر ایشون بابت کشتن رهبرشون کمی دلخوری دارن و حالا بعد از فوت اون مرحوم میخوان انتقامشو از پسرش بگیرن و قصد جونشو میکنن. شما هم اگه داستان یا خاطره ترسناکی دارید میتونید در تلگرام برام بفرستید. بریم سراغ داستان. سلام، اسم من سامیاره، 27 سالمه و دانشجوی رشته تاریخ هستم. داستانی که میخوام براتون تعریف کنم برای زمانیه که 19 ساله بودم. من پدرمو توی 6 سالگی از دست دادم و خودم از 14 سالگی هم کار میکردم و هم درس میخوندم و خرجی خواهر و مادرم رو میدادم. خواهرم اسمش سمیراست و 4 سال از من کوچیکتره. مادرم هم اسمش خورشید بود و اونم تو این قضیه‌ای که برام پیش اومد فوت کرد. من اون موقع برای کنکور درس میخوندم و کار هم میکردم. کار من فروشندگی توی یه عتیق فروشی قدیمی بود. صاحبکارم هم یه پیرمرد چاق بد اخلاق بود با یه قیافه ترسناک. همیشه چشماش قرمز بود و دهنش بو میداد. یه بوی عجیبی، انگار گوشت خام خورده باشه. همیشه به هم گیر میداد و به بهونه‌های مختلف کتکم میزد. داخل مغازه یه اتاق عجیبی داشت که بعضی شبا میرفت تو اتاق و درش هم قفل میکرد. بعد از تو اتاق یه صداهای خنده و گریه و خورناس کشیدن میومد. 1-2 ساعت که میگذشت میومد بیرون و چشماش قرمزتر بود و سعی میکرد قیافشو به هم نشون نده و صداشم تغییر میکرد و کلوفتر میشد. دستاشو نمیدیدم ولی به نظر میرسید به جای 5 انگشت 4 تا داره و پاهاشم مثل سم اسب بود، چون موقع راه رفتن صدای سم اسب میداد. من واقعا میترسیدم ازش. البته همیشه اینطور نبود. معمولا 1-2 روز در ماه اینطوری میشد و تو اون مدت زیاد مغازه نمی اومد. یه شب که صاحبکارم مغازه نیامده بود، یه نفر اومد تو. یه پالتوی داغون سیاه داشت با دستکش و کلاه لبه‌دار. سلام کردم و گفتم بفرمایین. همینطوری یه چرخی تو مغازه زد و وقتی داشت راه میرفت متوجه شدم پاهای اونم صدای معمولی نمیده. ترسیدم و با خودم فکرای عجیب غریب میکردم که نکنه این از ما بهترون باشه، که دیدم داره به هم نگاه میکنه. یه لحظه نزدیک بود قلبم وایسه، چون خیلی با خشم منو نگاه میکرد. گفتم الانه که یه بلایی سرم بیاره. آروم آب دهنم و قورت دادم و گفتم ببخشید، امری داشتین؟ در خدمتم. اسمت چیه پسر؟ سامیار. چند وقت اینجا کار میکنی؟ 2 هفته است. از کار قبلیم تازه اومدم بیرون. چند سالته؟ 19. صاحبکارت کجاست؟ نمیدونم، امروز نیومده. پس یعنی الان تنهایی؟ من با اینکه ترسیده بودم بهش گفتم آره الان تنهام. اینم بگم که مغازه ما توی پاساژ قدیمی متروکه بود که تقریبا تمام مغازه هاش خالی بود و معمولا ما آخرین مغازه‌ای بودیم که میبستیم. یه دفعه دیدم کلاهشو برداشت. وای خدای من، صورت درازی داشت و پوست صورتشم کامل سوخته بود. حتی موهاشم سوخته بود، انگار از جهنم اومده باشه. دندوناشو که دیدم حالت عادی نداشتن، مثل دندونای حیوان وحشی تیز بودن. بعدشم تو یه چشم به هم زدن از اونور مغازه اومد اینور. بعدش با دستاش که هنوز توی دستکش بود اومد گلومو گرفت و صورت وحشتناکشو آورد جلو. انگار میخواست گلومو با دندوناش جر بده، ولی من چاقومو از جیبم در آوردم و تو پشتش فرو کردم. یه جیغ خیلی مهیبی کشید که موهای بدنم سیخ شد. بعد دیدم داره ازم دور میشه. منم همینطوری افتاده بودم رو زمین و هیچ کارم نمیتونستم بکنم.
اون همینطور ناله کنان داشت جیغ میکشید که یه دفعه چاقو رو از پشتش در آورد و به سمت من پرت کرد. سریع سرمو کج کردم تا بهم نخوره. چشمامو بستم و همونجا افتادم و از حال رفتم. وقتی چشمامو باز کردم دیدم از اون موجود عجیب خبری نیست و اون رفته بود. ترس تمام وجودمو گرفته بود. خیلی میترسیدم. سریع رفتم در مغازه رو بستم. بعدش دیدم یکی با خون روی کرکره نوشته بازم میبینمت سامیار. خیلی ترسیدم و سوار ماشین شدم و به سمت خونه رفتم. توی راه همش تو فکر این موجود بودم که چیه و با من چی کار داشته. همینطور تو جاده داشتم میرفتم. دو طرف جاده یه پارک جنگلی بود که درختای ترسناک بلندی داشت و همه جا تاریک بود. نور چراغای ماشین جلوی راهمو تا یه 10 متری روشن میکرد. همینطور داشتم سراسیمه گاز میدادم و میرفتم که یه دفعه شنیدم صدای جیغ یه دختر بچه میاد. تا اومدم ببینم از کجاست یهو به یه آدم زدم. سرعتم زیاد بود. تقریبا 100 تا میرفتم. خیلی بد بهش خوردم. گفتم حتما طرف مرد. رفتم پایین ببینم کیه. انقدر شوک زده شده بودم که جریان توی مغازه یادم رفت. تمام بدنم توی اون هوای سرد عرق کرده بود. رفتم جلوی ماشین. فکر کردم یارو افتاده رو زمین، ولی وقتی جلوی ماشین رو دیدم اصلا خبری از اون نبود. کم مونده بود خودم رو خیس کنم. دعا میکردم که همه اینا خواب باشه، ولی نبود. رفتم سوار ماشین شدم و یکم سرم رو روی فرمون گذاشتم تا آروم بشم. یه دفعه متوجه یه صدا شدم. سرم رو بلند کردم و صندلی عقب رو نگاه کردم. دیدم هیچی نبود. یه نفس عمیق کشیدم و دوباره راه افتادم. یه 5 دقیقه‌ای که رفتم دوباره همون صدا اومد. یه صدایی مثل کسی که از عصبانیت نفس میکشه. دوباره صندلی عقب رو نگاه کردم. بازم هیچی نبود. اعصابم خورد شده بود. برگشتم. یهو دیدم همون مرده که تو مغازه بود سرشو چسبونده بود به شیشه جلوی ماشین و با خشم بهم گفت دوباره میبینمت سامیار. یه داد بلند کشیدم و نزدیک بود سکته کنم. یه لحظه ناخودآگاه چشمامو بستم. بعد که باز کردم دیدم دوباره یارو نیست. نمیدونم اون حس توهم بود یا واقعی. اون شب با هر بدبختی بود رفتم خونه. اینم بگم که مادر و خواهرم توی روستا زندگی میکردن و منم مجبور بودم برای کار بیام تو شهرستان. با اینکه 19 سالم بود ولی دیگه واقعا مرد شده بودم و یه خونه مجردی اجاره کرده بودم. خونم یه واحد کوچیک 55 متری توی محله قدیمی بود. به خونه رسیدم. پیاده شدم و از پله ها رفتم بالا. خونه من طبقه دوم بود. خواستم چراغ راه پله رو روشن کنم ولی طبق معمول سوخته بود. ساعت 12:15 نصف شب بود و همه جا تاریک بود. چراغ قوه گوشیمو روشن کردم تا جلوی پامو ببینم. رسیدم دم در خونم. کلیدو انداختم و در رو باز کردم. رفتم تو، در رو بستم و قفلش کردم. یه نفس عمیق کشیدم و گفتم دیگه غلط بکنم برم تو اون مغازه لعنتی. رفتم تو دستشویی که دست و صورتم رو بشورم. تو آینه خودم رو نگاه کردم. قیافم خیلی خراب شده بود. صورتم رو شستم. همینطور که سرم خم بود حوله رو برداشتم و صورتم رو خشک کردم که در این بین دوباره یه صدایی شنیدم، مثل اینکه یه چیزی بنویسن. آروم حوله رو آوردم پایین. موهای تنم سیخ شد. دست و پام داشت میلرزید. دوباره اون جمله رو روی آینه دیدم
که با خون نوشته بودن: بازم میبینمت سامیار. به زحمت خون رو با آب پاک کردم. نمیدونم این موجودات چی بودن و با من چی کار داشتن، ولی از ترس داشتم میمردم. با هر بدبختی بود اون شب رو گذروندم و خوابم برد. صبح بیدار شدم. ساعت 9:45 بود. اصلا حالم خوش نبود. سرمم درد میکرد و دائما به فکر اون مرده تو مغازه بودم و اینکه منظورش از اون جمله چیه؟ مگه چند نفرن که میخوان دوباره منو ببینن و با هم چی کار دارن؟ یه قهوه درست کردم و ریختم تو لیوان و اومدم تو اتاق پشت کامپیوتر تا ببینم میشه یه چیزی درباره این موجودات فهمید. یکم درباره مشخصات اون مرد سرچ کردم و یه اطلاعاتی دستگیرم شد. فهمیدم که چیزی شبیه دراکولا هستن که فقط شبا میان بیرون و معمولاً روزها توی غارهای تاریک یا خرابه ها و حتی تو جنگل ها قایم میشن، چون به نور خورشید و روشنایی حساسیت دارن. ولی دقیق نفهمیدم که چی هستن. فقط فهمیدم که موجودات خبیثی هن که قصد خوبی ندارن و باید مواظب خودم باشم. یادم افتاد که یکی از دوستام درباره جن و ارواح و موجودات ماوراء الطبیعه اطلاعات زیادی داره. گفتم شاید بتونه کمکم کنه. بهش زنگ زدم و گفتم بیاد یه جایی که بتونیم با هم حرف بزنیم. ساعتهای 12 بود که دوستم اومد. سلام دانیال. سلام آقا سامیار. خوبی داداش؟ مرسی، شما چطوری؟ چه عجب یاد ما کردی. دانیال میخوام یه موضوعی رو بهت بگم، فقط قبلش قول بده که بین خودمون بمونه. باشه؟ اوکی داداش، حالا چی کار داری؟ بگو ببینم. ببین، من دیروز تو مغازه بودم که یه دفعه هرچی دیشب اتفاق افتاد و برای دانیال توضیح دادم، دقیق و مو به مو. آخرش دانیال هم از ترس نمیتونست چیزی بگه. دانیال کجایی پسر؟ چی شدی؟ ها هیچی، یکم ترسیدم رفتم تو فکر. خب حاجی بالاخره نگفتی اینا چی بودن؟ میشناسیشون؟ خبرای خوبی برات ندارم داداش. یعنی چی؟ اینا به احتمال قوی یکی از قبایل اجنه هستن. اونی هم که تو دیدی پسر رئیس قبیله‌شون بوده. تا جایی که من میدونم رئیس قبیله‌شون از قدیم با دار و دستش میرفتن خانومای زیبا رو تحت نظر میگرفتن و بعدش اونا رو میدزدیدن و با خودشون میبردن. روحشون رو در می آوردن و برای زیبا شدن خودشون استفاده میکردن. 13 سال پیش تو یکی از همین مواقع رئیس قبیله با دار و دستش به یه خانواده 4 نفره حمله میکنن که زن خانواده رو بدزدن، چون زن جوان و زیبایی بوده. ولی پدر خانواده با انگشتری که داشته اونا رو از خودشون دور میکنه، چون اون انگشتر سنگی داشت که میگن از خورشید به زمین افتاده و خواص خورشیدو داره. خلاصه پدر خانواده همه جنها رو از بین میبره به غیر از رئیسشون. بعدش هم مثل اینکه پدر و رئیس جنها با هم درگیر میشن و یه دفعه مادر خانواده میاد جن رو بزنه، اما او پیش دستی میکنه و به زنه سیلی محکمی میزنه. زنه میفته رو زمین و از حال میره. در همین لحظه مرد انگشتر رو میزنه توی چشمای جن و اون همینطور میسوزه و میسوزه تا همش خاکستر میشه. از اون سال به بعد اون قبیله میخوان انتقامشونو از باعث و بانی این کار بگیرن. من مونده بودم چی بگم. واقعا هنگ کرده بودم. بهش گفتم خب اینایی که گفتی چه ربطی داره به من؟ نمیدونم، ولی ممکنه چی؟ خب شاید اون خانواده تو باشن. یعنی چی؟ یعنی تو میگی
پدر من رئیس اون جنا رو کشته و اونا الان میخوان با کشتن من و خانوادم ازمون انتقام بگیرن؟ اینطور که بوش میاد آره رفیق. دانی دستم به دامنت. چی کار کنم؟ چطور از دستشون خلاص شم؟ دادا من نمیدونم، خودت به فکر باش. دور منم خط بکش. من دیگه باهات کاری ندارم. از الان به بعد دوستیمون تمومه. چرا دانیال؟ مگه چی شده؟ دانیال منو تنها نذار رفیق. به کمکت نیاز دارم. شرمنده داداش. من نمیتونم به خاطر تو خودمو تو خطر بندازم. الان دنبال تو و خانوادتن. اگه من بهت کمک کنم منم بدبخت میکنم. شرمنده. کاری نداری؟ دانیال خواهش میکنم. نه داداش، الکی خواهش نکن. منو فراموش کن. خب ما دیگه همدیگه رو نمیشناسیم. فقط تنها کمکی که میتونم در حقت کنم اینه که اگه بتونی اون انگشتر باباتو پیدا کنی جونت در امانه. خداحافظ. رفیق فابم به خاطر ترسش پشتمو خالی کرد. کسی که میگفت اگه جون بخوای برات میدم الان سر همچین قضیه‌ای رفت و من تنها موندم و آینده‌ای که در انتظارمه. این داستان ادامه داره. رفقا اگه دوست دارید پارت دومم براتون بسازم حتما توی کامنت ها برام قلب سبز بفرستید. اگه این داستان رو پسندیدی برای حمایت از من ویدیو رو لایک کن و چنل رو هم سابسکرایب کن تا داستان‌های بعدیمو از دست ندی. خیلی زود میبینمتون. فعلا.